سلام. دیدین بعضی از عکاسا وقتی بهشون میگی چرا عکس خوب از خودت نداری، اکثرا میگن که کسی نبوده از همون عکس بگیره، دوست عکاس نداریم، عکسمون اونجوری که دوست داشتیم نشده، یا کسی اون عکسی که می‌خواستیم از ما نگرفته. هنوز نشد یه عکس خوب ازم بگیرم. من امیرحسین آزادی هستم و امروز قرار با هم یاد بگیریم که چجوری از خودمون عکس بگیریم. البته وقتی تو خونه هستیم باید تنها هم باشید، اوکیه؟ البته اگه تنها هم نبودین باز اوکیه، مشکلی نداره، ولی باید تو خونه باشید. خب اولین و مهمترین نکته این ویدیو اینه که شما باید بتونید دوربینتون رو با گوشیتون ست کنید. حالا چجوری؟ یه سری برنامه‌های وجود داره برای موبایل مال شرکت‌های کانون، نیکون، سونی و بقیه شرکت‌ها که لیستش رو براتون اینجا میذارم با اسمشون. شما میتونید اون برنامه‌ها رو دانلود کنید و با استفاده از اونها دوربینتون رو به گوشیتون وصل کنید. البته باید دقت کنید که دوربینتون قابلیت وصل شدن به گوشی رو داشته باشه، یعنی از NFC، وای فای یا بلوتوث پشتیبانی کنه که شما بتونید از یه طریقی به اون برنامه وصل بشید. شرکت کانون برای دوربیناش برنامه به اسم کامera کانکت داره که اونو میتونید روی گوشیتون بریزید و با اون از طریق وای فای یا بلوتوث یا NFC به دوربینتون وصل شید. بریم مراحل وصل شدن به دوربین رو با هم دیگه ببینیم و یاد بگیریم. البته قبل از رفتن این نکته هم بگم که ساعت تقریبا 2:40 شبه و تنها دارم فیلم برداری میکنم و اگه یکم اینجا برام ریخته است یا کیفیت فیلم ها خوب نیست، خودتون بزرگی خودتون ببخشید. خب بعد از باز کردن برنامه روی گزینه کامera ستینگ کلیک میکنید و مدل دوربین خودتون رو وارد میکنید. توی مرحله بعد شما باید بین NFC و وای فای یکی رو برای وصل کردن دوربینتون به گوشی انتخاب کنید که البته پیشنهاد من وای فای هست چون راه ساده تری داره. بعد از انتخاب وای فای تک تک مراحل رو با صبوری و مرحله به مرحله انجام میدید که خود برنامه مفصل در موردشون توضیح داده. البته باید یادتون باشه که وای فای دوربینتون حتما روشن باشه و اونو میتونید توی بخش وای فای فانکشن پیدا کنید و همچنین گوشیتون به وای فای دوربین وصل باشه. خب الان دیگه گوشیمون با دوربینمون با هم دیگه ست شد و وقتی که بریم سراغ عکاسی، بریم عکس‌ها رو بگیریم. البته یکم طول میکشه، شاید نیاز باشه من چراغا رو خاموش کنم، ولی سعی میکنم براتون ویدیو بگیرم ببینید. اطلاعات هر عکس هم براتون میذارم، میتونید ببینید و یاد بگیرید. یکی از مشکلاتی که ممکنه توی عکاسی توی فضای تاریک باش روبرو بشید اینه که دوربینتون نتونه به راحتی روی سوژه فوکوس کنه، مخصوصا وقتی دارید با اپلیکیشن کار میکنید. راهی که من پیشنهاد میکنم اینه که ایزو رو بالاتر ببرید که نور به مقدار کافی برای فوکوس کردن باشه. بعد از فوکوس کردن ایزو رو روی همون حالت مورد نظرتون بذارید و عکس رو ثبت کنید. ساعت 5 صبح تقریبا من اون عکس اولیه رو گرفتم، میخوام برم سراغ عکس بعد. یه دونه عکس لانگ اکسپوژر میخوام بگیرم. شاید با خودتون بگید که لانگ اکسپوژر چی هست. یه تکنیک عکاسی هست که توی اون ما سرعت شاتر رو بالاتر از حد معمول میذاریم
قابلیت مختلف داره. برای این استفاده میکنیم که کمبود نور رو با باز کردن یا طولانی تر کردن شاتر زیاد کنیم. بعضی وقتا توی بعضی از عکس‌ها باعث کشیدگی عکس میشه. هرچی که ساعت شاتر بیشتر باشه باعث میشه اگر سوژه‌مون توی حرکت باشه عکس‌ها کشیده تر بشه و ما میخوایم از این قابلیت استفاده کنیم تا اینکه بتونیم یه سری عکس باحال بگیریم. مثل عکسایی که حالا اگه دیده باشیم سر سوژه حرکت کرده، سر سوژه عقب جلو شده. لانگ اکسپوژر بیشتر توی مثلا عکاسی از ستاره ها و نجوم خیلی استفاده میشه. یا عکاسی هایی که اگه دیده باشین رد ماشینا یا مثلا رد نور ماشینا اگه میفته دیده باشین. چه عکاسی ورزشی نباید خیلی ساعت شاتر رو ببریم بالا، مثلا 2-3 ثانیه شاتر باز باشه چون عکس دچار کشیدگی میشه. ولی بعضی جاها نیازی که اون شاتر بره بالا میشه خیلی عکسای خیلی قشنگی باش گرفت، حتی توی عکاسی ورزشی. بریم بگیریم ببینیم چی میشه. بریم بیایم. ساعت تقریبا 5 صبح و من تازه تموم شدم. سابسکرایب کنید اگه ویدیوها رو دوست داشتید، سابسکرایب کنید. اگه از اینستاگرام دنبالمون میکنید ما رو فالو کنید و اگر دوست دارید همین ویدیوی عکاسی از خود رو بیرون از خونه هم انجام بدیم توی کامنت ها برام بنویسید، حتما انجام میشه.